به نام خدا، اسقرزاده هستم با یک فیلم آموزشی ناب دیگه در خدمت شما عزیزان ناب خودم هستم. انشالله هر جا هستید سعی و سلامت باشید. به درخواست شما عزیزان که برای بنده خیلی محترم و عزیز هست، بیت کوین رو انتخاب کردم این دفعه برای آموزش در راستای استراتژی پیشرفته کندل به کندل در تایم 5 دقیقه. خب معمولا تایم های روزانه بیت ارز دیجیتال کلن با بازار جهانی متفاوته و روزهای جمعه، شنبه، یک شنبه در اونس جهانی طلا یا در بازار فارس کلن تفکیک شده است. اما در بازارهای کریپتو یک مقدار متفاوته. شما در خود تایم فریم دیلی که بیاد در تریدینگ ویو یا در سایت فراز که من هستم، دقیقاً 16 ساعت دیگه اینجا بسته میشه. همون ساعت فکر کنم 2.5 3.5 میشه. یک نکته هست که حالا اینجا شما میتونید راست کلیک کنید از قسمت ستینگ، حالا خودتون بلدین اینا. تو تایم روزانه این قسمت بریک سکشنش نمیاد، حتما باید برین تو تایم 5 دقیقه یا تایم‌های دیگه غیر از روزانه، چون خودش تو دیلی هست نمیاره براتون. اینجا راست کلیک کنید، ستینگ رو بزنید و قسمت سکشن بریک رو انتخاب کنید. حالا این تنظیمات داره، اینجا میتونید اینجا حالا یک مقدار ضخیم‌ترش کنید، مقدار خطش رو بولدش کنید و اینجا اوکی بشه و ضخامتش ضخیم‌تر بشه و قشنگ برای شما دیده بشه. اینجا دقیقاً اینجا شنبه است، امروز هم که شنبه 19 آبان 1403 در خدمتتون هستم و اینم روز جمعه که میخوام روز جمعه رو به صورت کندل به کندل باهاتون برم و من همیشه به دانشجوهای خودم گفتم که دوستان سعی کنید کریپتوکارنسی رو در تایم های پایین کار نکنید. اما خب من میخوام اینو در تایم پایین اتفاقا بیام برای شما تحلیل کنم و این موضوع رو به چالش بکشونم. بریم روی چارت بیت کوین و طبق استراتژی پیشرفته کندل به کندل توضیح میدم خدمتتون و دوستانی هم که تازه به جمع اضافه شدن توصیه میکنم حتما در قسمت پلیلیست کانالم تشریف ببرن و در اونجا فیلم های مربوط به استراتژی پیشرفته کندل به کندل رو دونه بدونه نگاه کنن و بهتون قول میدم مثل خیلی از دوستان که در کامنت ها لطف داشتن اظهار نظر کردن و بنده انرژی دادن و مطمئن هستم که این ویدیو هم که خدمتتون آپلود کنم و پر از کامنت و لایک میشه، سپاسگزارم. گفته بودن که ما تازه بعد از این استراتژی مسیر تریدمون کلا عوض شد. خدا رو شکر میکنم. دانشجوی خودم، اونایی که تمرین میکنن، اونایی که واقعا مسترانه پیگیری میکنن و برای من تمرین میفرستن، باشون کار میکنیم، خدا رو شکر خیلی هاشون به سود مستمر رسیدن و این واقعا برای بنده یک انرژی مضاعف میره در کارم و انشالله از این به بعد ویدیوهای بیشتری براتون خواهم گذاشت. خب بریم روی چارت بیت کوین در تایم 5 دقیقه. ما ابتدا حرکت کندلی رو داریم و بعدش تازه میرسیم به حرکت ساختاری که این آرزوی هر تریدری که بتونه سقف و کف ساختار خودش در همون روز بتونه تشخیص بده که ما با این استراتژی این کار واسه شما راحت کردیم. اینجا دوستان توجه داشته باشید چه اتفاقی میفته. من از همینجا شروع میکنم. اینجا میتونم برای خودم یک لو در نظر بگیرم در ابتدای کار، چون از همینجا قیمت شروع رفته به بالا و طبق قانون خودمون میریم جلوتر و دقیقاً اینجا اگه من اشتباه نکنم، بله من این رو پاکش کنم، عذرخواهی میکنم، دقیقاً اینجا قیمت رفته بالا بعد اومده پایین. همونجوری که مشاهده میکنید اینجا لو میاد پایینتر از لوی قبلی قرار میگیره و اینجا های بالاتر از های قبلی. خب وقتی این حرکت کندلی منه تازه بچه‌ها، من از این حرکت کندلی به چی میخوام برسم؟ اینجا توجه داشته باشین قیمت چرخشی رو داشته. ما به این میگیم سوینگ، یعنی چرخیدن، اما ما در استراتژی خودمون به این میگیم ایندیوسمنت. ببینید این هم چرخش قیمته، این هم چرخشه. این فرقش با این چیه؟ این هم چرخیده رفته بالا، این هم چرخیده رفته بالا. من به این میگم ایندیوسمنت، با نماد X نشون میدم. حالا به دانشجوی خودم سرکلاس گفتم برای من که تمرین میفرستن با IDM نشون، یعنی ایندیوسمنت. اینجا نگاه کنید بچه چه اتفاقی میفته. اینجا من چرخش قیمت دارم، اما اینجا چون این لگ بعد از چرخش قیمت این لگ قلهش بالاتر از قله قبلی من نرفته، بنابراین من نمیتونم این رو به عنوان یک ایندیوسمنت در نظر بگیرم. اما اینجا چون این لگ قله رفت بالاتر از قله قبلی، اینجا تازه ایندیوسمنت یا همون چرخش قیمتی من تایید میشه. ایندیوسمنت یک نوع نقدینگیه دوستان. حالا من از این حرکت کندلی و تاییدیه گرفتم برای ایندیوسمنت به چی میخوام برسم؟ وقتی که میاد تازه اینجا تاچ میشه،
من اینو ادامهش بدم، شیفت رو که بگیرین خودش مستقیم میفته براتون. در ایندیوسمنت اصلا مهم نیست که با بدنه تاچ بشه یا با سایه کندل، ما هر دو رو قبول میکنیم، هیچ فرقی نمیکنه. بلا فاصله به محض اینکه ایندیوسمنت تاچ میشه من یک دونه های، یعنی یک سقف ساختاری واسه خودم در نظر گرفتم. پس دوستان این سقف من نیست. من در فضای مجازی متاسفانه میبینم، به وفورم میبینم که اینا رو بیو اس میگیرن، اینا رو میان بیو اس میگیرن. بابا اینا بیو اس نیست. بیو اس یعنی بریک آف استراکچر، یعنی شکست ساختار من. اینا حرکت های کندلی منه که من حرکت های کندلی تازه میرسم به حرکت های ساختاری. اینها باید حالا شکسته بشه. همونطور که مشاهده میکنین صبر میکنم، یا سقفم باید شکسته بشه یا باید کفم شکسته بشه. اینجا میاد کف من شکسته میشه. حالا اونا که مبحث رید رو دنبال کردن میدونن در مبحث رید ما نکته‌ای که داریم به این شکله. اگر این شادو، حالا من اینجا یکم پایین‌تر کشیدم، اگه سایه به سایه باشه ما بهش میگیم رید اتفاق افتاده، یعنی یک بیو اس فیک. اما اگر پشت بند این رید در بالای این های این کندل من با بدنه بشکنه، من این رو رید در نظر میگیرم. اما اینجا چون پشت بندش اومده و با بدنه شکسته و اینا همه این ساید بار من هستن تو این کندل، من اینو مستقیم وصل میکنم و این میشه یک بیو اس برای من. اینقدر نوسان بالاست در بازار کریپتو که من وقتی میام در تایم‌های پایین‌تر این استراتژی من خیلی به چالش کشیده میشه و کلی نکته توش هست که تو این ویدیو میخوام کلی نکته، حتی میخوام خلاف روند رو هم در همین ویدیو بهتون بگم که چجوری و با چه تاییدیایی ما میتونیم با خیال راحت خلاف روند معامله کنیم که الان میخوایم بهش نزدیک بشیم. خب من اینجا برای خودم در روز جمعه روند خودم رو دارم نزولی تشکیل میده، برای من تشکیل میشه و روند من کاملا نزولیه. میاد اینجا دوباره من حرکت های کندلی خودم رو شروع میکنم به رسم کردن. خود توجه داشته باشید چه اتفاقی میفته. خب حالا یک سال، یک نکته عذرخواهی میکنم، وقتی بیو اس زده میشه بلافاصله بالاترین نقطه من دو تا خط عمود رسم کنید، از ابتدای بیو اس تا انتهای بیو اس دو تا خط عمود که رسم بکنید چه اتفاقی میفته؟ اینجا مثلا بالاترین قیمت رو به عنوان های خودتون در نظر بگیرید. اما اینجا قبل از اینکه بیاد بیو اس بزنه واسه من هایم رو چیکار کرده بود؟ انداخته بود. خب اینجا من کندلی که روش های کانفرم شده گذاشتم رو در نظر میگیرم و اینجا رو به عنوان ناحیه پی آی خودم چیه؟ در نظر میگیرم. بچه پی آی همون ارده بلاکه. پی آی ناحیه‌ای هستش که ما انتظار داریم قیمت در اونجا از خودش واکنش نشون بده و ما باید بریم در تایم فریم های پایین تر و ازش تاییدیه بگیریم. حالا من یک سری نکات رو در یوتیوب نمیتونم بگم چون واقعا نیاز به تمرین داره و اگر فقط اشاره کنم شاید حتی نیازم منجر به ضرر شما عزیزان بشه. به خاطر همون اون نکات رو به دانشجوهای خودم سر کلاس با توجه به اون تایمی که دست خودم دارم و برای من تمرین میفرستن و من با اونا رفع اشکال میکنم، با خیال راحت میتونم اونجا ارائه بدم. حالا خدا شکر که با همین ویدیو خیلی از دوستان به سودهای خیلی خوبی رسیدن و با ادمین بنده که کانال تلگرامش هم اینجا برای شما میذارم حتما عضو بشید. خبرهای خیلی خوبی داریم، شاید هم به زودی کانال سیگنال دهی براتون بذارم. اگرم موافق هستین کانال سیگنال دهی رو بذارم توی همین کامنت ها بگید و اشاره کنید که آیا دوست دارید یا نه، آیا میخوایم چقدر استقبال میشه از این کانال سیگنال دهی بنده. این هم یه خبر خوبی بود که گفتم خدمتتون عرض کنم. خب حالا اینجا نگاه کنید بچه‌ها چه اتفاق قشنگی میفته. اینجا بیو اس میشه و اینجا های من کانفرم میشه. میرم جلوتر، میرم به حرکت کندلی خودم ادامهش میدم، اینجا میره بالا دوباره میاد پایین. این لو پایینتر از لوی قبلیه، این لو پایینتر از لوی قبلی، بنابراین در روند نزولی دقیقاً برعکس این روند صعودی من که در ابتدا شکل گرفت. این روند صعودی من، حالا اگه من این روند صعودی در نظر بگیرم اینجا باید چنج اف کاراکتر بگیرم که چنج اف اما بیو اس فرقی نمیکنه. اینجا یک دونه چی دارم من؟ یک ایندیوسمنت دارم. آیا تایید شده؟ بله که تایید شده. چرا؟ چون این لگ
کفش اومده پایین‌تر از کف قبلی، پس بنابراین من اینجا یک دونه ایندیوسمنت دارم. دوباره ادامه میدم. دنبال چی هستم؟ سناریویی که باید شکل بگیره. یا باید ایندیوسمنت من تاچ بشه، یک لوی کانفرم شده به من بده، یا هم که میاد پایینتر و دوباره یک کف جدید به من میده. دقیقاً سناریوی دوم شکل میگیره، میاد پایینتر و یک کف دیگه به من میده. چون این کف پایینتر از کف قبلی اومده، من باید ایندیوسمنت رو آپدیت کنم بیارم اینجا قرار بدم. حالا اینجا توجه داشت بچه چه اتفاق قشنگی میفته. میخوام همون نکته رو بگم که خدمتتون که خیلی آرزوشون دارین که اینجا بهش اشاره بشه. ترید در خلاف روند. من اینجا دیدم که روندم نزولیه، اینجا چنج اف کارکتر دارم. من اینو بذار چنج اف کارکتر بنویسم خیلی راحت بشه، بهش میگن چاک. روند نزولی دارم اینجا و من در سقف خودم، در پی آی خودم منتظر سل مارکت هستم اگر تا اونجا بیاد. حالا اینجا من میخوام ببینم آیا میتونم در خلاف روندم ترید بکنم یا نه. من در خلاف روند همونطور که مشاهده میکنید کم کم مومنتوم من داره کاهش پیدا میکنه و اینجا ایندیوسمنت من داره با یک کندل اینگولف، یعنی با بدنه داره چی میشه؟ تاچ میشه. من بلا فاصله اولین اتفاقی که واسه من میفته یک لوی خیلی قشنگی رو به من میده که این لوی قشنگ خودش میشه یک نایه پی آی من در 5 دقیقه، اما خلاف رونده. میتونم اصلا ترید نکنم و صبر کنم مارکت خودش رو به اینجا برسونه و بعد من اینجا سلم رو بگیرم و تیپی یکم رو اینجا قرار بدم، یعنی در راستای روند بیام. اما من میتونم با داشتن یک سری دانسته ها، یک سری اطلاعات مفید عالی و گرفتن یک تاییدیه در تایم فریم پایین، که من همیشه به شما عزیزان میگم چقدر کار بدیه که من این نایه پی آیم رو همینجا بذارم و تو همین تایم فریم بخوام تاییدیه بگیرم. این خیلی کار خوبی نیست و شما خیلی وقتا موقعیت ها رو از دست خواهید داد. یعنی ممکنه اگه الان این اینگولف اینجا بسته بشه من دیگه اصلا موقعیت ورود نخواهم داشت. حالا اینجا اینگولف میزنه، 2 تا کندل هست در این مارکت، شاید بارها بهش اشاره کردم. یکی اینگولف، یکی پین باره. بسیار بسیار مهمن این 2 تا کندل برای شما عزیزان، اینا رو جدی بگیرید. آیا اصغرزاده من اینجا اینگولف دارم، ببینید این اینگولف در نزدیکی یک مقاومت صورت گرفته، این به درد نمیخوره. اینگولف بایه، اینگولف سعودیه. اینگولف سعودی باید در کف و اینگولف نزولی باید در سقف. سوال، آیا اصغرزاده آیا اینگولف هر 2 کندل باید یک رنگ باشن؟ به هیچ عنوان. ما اصلا اونا رو اینگولف نمیدونیم، باید رنگاشون مختلف باشه. در روندهای در اینگولف‌های سعودی سمت چپی قرمزه، سمت راستی سبزه. در روند نزولی برعکس، در سقف برعکس ماجراست، چپی شما سبزه، راستی شما قرمزه. حالا اینگولف رو میزنه، اینگولف باید برای من یک خروجی داشته باشه. میرم تو تایم 1 دقیقه. خوب نگاه کنید بچه‌ها، میام تو تایم 1 دقیقه، این چه اتفاقی میفته؟ اینا حرکت‌های کندلیه، تایم 5 دقیقه است، من اینجا پاکش میکنم. میام تو تایم 1 دقیقه، همین لگی که اومده پایین رو برای خودم میشینم تحلیل میکنم، ببینم چه اتفاقی برای من افتاده. اینجا میاد پایین، میره بالا، کف پایینتر از کف قبلی قرار میگیره و دقیقاً اینجا همونطور که مشاهده میکنی، اگه اشتباه نکردم بله، اینجا میاد و اینجا میره تاچ میشه و اینجا یک دونه لوی کانفرم شده به من چیه میده. چرا؟ چون اینجا ایندیوسمنتش چی شده؟ تاچ شده. این ایندیوسمنت 1 دقیقه منه که الان من اینجا حتی میتونم یکم بزنم که قاطی نشه و رنگ این توپک رو هم عوضش میکنم، رنگش حالا میام رنگ قرمز میذارم. این میشه لوی کانفرم شده تایم فریم پایینتر من. اینجا که میاد پایین، این بچه‌ها چه اتفاق قشنگی میفته، با بدنه چی میشه؟ بی او اس میشه. وقتی بی او اس میشه، اتفاقا این بی او اس ها زمانی که روند میخواد برگرده، این بی او اس ها باید در کف اتفاق بیفته. اتفاقا حالا نگاه کنید بچه‌ها چه اتفاق قشنگی میفته. اینجا بلافاصله گفتم ابتدا و انتهای بی او اس رو بندازیم، بالاترین قیمت میشه اینجا. این بالاترین قیمت منه، این همون کندل 5 دقیقه منه، این ایندیوسمنت 5 دقیقه منه. خوب توجه داشته باشید، وقتی که میاد میزنه هم ایندیوسمنتشو میزنه، یک پی آی 5 دقیقه به من میده، هم میاد چنج آف کاراکتر ایجاد میکنه در تایم 1 دقیقه. ببینید
در روندهای نزولی آخرین سقف من وقتی شکسته میشه ما میگیم چنج آف کاراکتر اتفاق افتاده یا چاک بهش میگن در اصطلاح. همین رو چاک میخونن. اگه وقتی شنیدین چاک نگین چاک چیز جدیدیه. اینجا چنج آف کاراکتر اتفاق میفته، یعنی در روند 1 دقیقه من. در بنابراین همین کندل خودش یک ناحیه چیه؟ اینجا نکنه بچه‌ها خود همین کندله باز میاد ناحیه منو چیکار میکنه؟ ریزترش میکنه. پی آی 1 دقیقه من بهش میگم. اینها باعث میشه ریسک به ریوارد شما افزایش پیدا کنه و باعث میشه استاپ های شما کوچیک بشه. اصلا این چرخوندن تایم فریم یک معجزه است که من به دانشجوی خودم همیشه میگم بابا بچا روی چرخش های تایم فریم تو خیلی کار کنید. اصلا فوق العاده است. اگه شما میخواید توی مارکت به سود برسی این غلط ترین کار ممکنه که شما بیاین توی همین تایم فریم ناحیه مشخص کنی، ناحیه ورود، همونجا هم بخواد تاییدیه بگیری. خیلی مواقع جا میمونی. درسته مارکت از یک الگوی خاص تبعیت نمیکنه، تمام دنیا دارن توش ترید میکنن، پس بنابراین باید خیلی دقت کنید. اینجا توجه داشتن چه قشنگی میفته، برگشت به این ناحیه. ببینید ناحیه داره برمیگرده. حالا اینجا شما میتونید باید تو قشنگ بگیرید و حتی اینجا میرید و ببینید چقدر زیبا شما اولین تیپیتون، چون خلاف رونده مدیر سرمایه رعایت کنید. من توصیه میکنم مثلا شما اینجا میخواید، من با لات مثال میزنم چون فارکس کار هستیم اینها. اینجا اگه شما مثلا حالا شما چون از اهرم‌های پایینتر استفاده میکنید، ما در فارکس از اهرم 1 به 100 استفاده میکنیم. بچه‌ها که در کریپتو هستن حالا اگر حتما در حالت ایزوله استفاده میکنن از اهرم 1 به 3 5 20 50 استفاده میکنن. خب به هر حال شما از یک لاتی هم استفاده میکنید تو اینجاها. مثلا من اگه اینجا به عنوان مثال میخوام $50 وارد بشم درگیر معامله کنم، اینجا $25 درگیر معامله میکنم. انشالله که منظورم عدد مثال بود. مدیر سرمایه رعایت کنید چون خلاف روند دارم میام وارد معامله میشم، اما تاییدیه دارم میگیرم. ببینید تاییدیه دارم میگیرم، اونم با چه کندلی. نکنید تاییدیه پرایس اکشن هم توش خوابیده، با یک کندل میره بالا، یک چنج در تایم 1 دقیقه ایجاد کرده و بعد یواش یواش داره. و یکی از دلایلی که شما میخوایم به سود مستمر در این مارکت برسید باید از یک استراتژی حتما 2 ماه بک تست گرفته باشی، حتما بچه‌ها. و از همه مهمتر هر جا استراتژی گفت آقا اینجا دیگه ورود کن بذار استاپت بخوره. یکی از دلایلی که شما اگه میخوایم به سود مستمر برسید نباید از خوردن استاپ لاست بترسی و باید مدیر سرمایه رعایت کنید. روزی 2 تا بیشتر ترید انجام ندید. تیپی 2 رو گرفتی بپر بیرون، دنبال ریسک ریوارد های 8 و تیپی های 1 به 8 و 1 به 9 نباش تو این مارکت. این باشه به یادگار از من به شما عزیزان. بریم ادامه ماجرا. اینجا اولین تیپی من میشه همین سقفی که اینجا دارم. ببینید 90% داره میاد دیگه، اینجا باید ببندینش. ولی نگاه کنید بچه‌ها چقدر زیبا. نگاه کنید باز دوباره خودشو به اینجا رسوند و دقیقاً رفت تو ناحیه پیای ما، در نزدیکی پیای ما. ببینید و دقیقاً داره بین 2 تا سقف و کف چیکار میکنه؟ داره نوسان انجام میده. اینجا از همون جایی است که باز شماها چون در پیای سقفت قرار داره با گرفتن تاییدیه در تایم پایینتر میتونی چیکار کنی؟ ورود کنی و تا تیپی پیای پایینت باهاش چیکار کنی؟ بیای. نهایتش استاپ میخوری. از هیچی نترس، از هیچی نترسین. نکنید نهایتش استاپ میخورید دیگه، از هیچی نترسین. استاپتون هم بذارین بالای ناحیه پیای خودتون. ببینید چقدر زیبا و باز خوش رسین به اینجا. ببینید دقیقاً شما اینجا 1 دونه داشتید با دلیل منطق، 1 دونه اینجا میتونید داشته باشین چون کفا داره قشنگ هیچ کنون با بدن شکسته نمیشه. باید برید تاییدیه ورود بگیرید. اینجا نگاه کنید چقدر زیبا این گلف. همین ناحیه نگاه کنید 1 دونه از اینجا به اینجا 1 به 3 به شما میده، 1 دونه 1 به 3 هم از اینجا به شما میده. این 1 به 3 هم از اینجا میتونید 1 دونه گزینه لانگ بگیریم دقیقاً از همینجا که دارم خدمتتون عرض میکنم. یک کوچولو بزن اینجا، اینم که بیاد اینجا راحت
تا همینجا بهتون میده. یک به 3 راحت از اینجا میگیرید، یک به 3 از اینجا میگیرید. ببینید چقدر زیبا. و بعدش میاد اینجا با قدرت هرچه تمامتر یک چنج آف کاراکتر برای شما. هنوزم نزده چنجو، داره رید میکنه، هنوزم داره رید میکنه. یعنی دقیقاً این کف میاد اینجا، میاد اینجا و اینجا انتقال پیدا میکنه. بلا فاصله وقتی که انتقال پیدا کرد این رید میشه. ما بهش میگیم چیکار شده؟ رید اتفاق افتاده. اینم رید. ببینید یعنی یک دونه سقف من اینجا منتقل میشه به اونجا و تمام این پیای من باید چیکار بشه بچه‌ها؟ باید این رید شده. پس تمام نایه پیای من برداشته میشه و دقیقاً منتقل میشه به این قسمت و این نایه میشه نایه پیای من. این نایه میشه نایه پیای من و اینجا هنوز من فعلا چیز خاصی ندارم و دقیقاً از همونجا دوباره میریزه. خیلی جالبه. ما بعد از رید و یک اینگولف و برگشت به اینگولف دقیقاً یک ریزش خیلی خوبی اینجا ما داشتیم و بعدش دیگه حالا ادامه ماجرا که ببینید دقیقاً باز دوباره داره میریزه. فوق العاده است، فوق العاده است. این استراتژی شما میتونید روزها نهایتش بچه‌ها استابلاس میخورید. هیچ استراتژی نیست که استابلاس نداشته باشه. وقتی شما مدیر سرمایه رعایت کنید از چی میخواین بترسید؟ این استراتژی به شما ساختار مارکت رو به شما آموزش میده و قشنگ دستتون میاد و نواحی که قیمت دقیقاً به اونها واکنش نشون میده. ببینید چقدر این نایه مهمه و ما از قبل، یعنی قبل از اینکه کندل ها به این نایه برسن ما این نایه رو مشخص کردیم. این قدرت استراتژی داره نشون میده خدمت شما عزیزان و دقیقاً از همون نواحی که ما انتظار داریم قیمت واکنش نشون میده و دقیقاً واکنش نشون میده و چقدر به زیبایی هرچه تمامتر اینجا ما رید رو به شما آموزش دادیم و دقیقاً ببینید یک شکست، اگه من شکست میگفتم حالا باید سلر نبودم و چقدر زیبایی یک بار اینجا میریزه یک بارم اینجا میاد میریزه و چقدر شما میتونید سودهای خیلی خوبی رو در روز در این بازارهای کریپتوکارنسی، بازارهای فارکس به دست بیارید. انشالله که هر جا هستید موفق و سلامت باشید، تندرست باشید. بدرود.